دوبله شده در استودیو جیم. دیگه از باور و اعتماد کردن به یه مرد دست کشیدم. دیگه نمیتونم. چون هر چقدر بیشتر بری بالا بدتر با مخ میخوری زمین. من قدرت یه ضربه دیگر رو ندارم. من یا به سر و صورتم بزنم بعد برم پیش سلیم. ای بابا کله سری چه خبرته؟ چرا خفه نمیشه؟ خفه شد دیگه، کله سری آدم‌ها اینجوری بیدار نمیکنن. خدایا تا دیوونه شدنم چیزی نمونده. این ترس روح و جنو انداختن تو دلم رفت. پیژامه ها؟ اورهان؟ فهمی؟ اما فهمی پسرم بیا اینجا. بیا اینجا با هم حرف بزنیم. از چه حرف بزنیم؟ بیا پسرم بیا. حرف نزنیم، منم همینو میگم دیگه، حرف نزنیم. با هم حرف میزنیم. بس دیگه. بیا اینجا، پیژامه ها مال خودت، نترس. مراقب باشی. مراقب باش. بابا فهمی؟ آقا فهمی اورهان عوضی به درد نخور، تو اونجا چی کار میکنی؟ این خفه نمیشه. خانم محلشون اینجاست. میدونم. اصلا عوض نشده. اونجا نگه دار. مریم خانم ولی هنوز نرسیدیم خونه. جلوتر سر کوچه منتظر باشین.
کپه اینا هم باشه باز آدم جونش به لبش میاد. دست و پام همه جام خیک باد شده به جان شما. مثلا چی میشد یه ذره دیگه میموندیم اصلا نگشتیم؟ اوی این جوجه حرف نزنه میگن لاله. هر کی ندونه فکر میکنه رفتیم گردش. یادگار ها تو و الیفسو برین خونه، من میرم یه سر به کشتی بزنم. چشم خان داداشم. آقا من همین بغلا پیاده میشم. ها ما رفتیم. خان داداشم چی بذارم؟ دلمه کلم. کلم خیلی خوب باش. برم کن بذار کمکت کنم. هرچی سرم اومده به خاطر توه. دستتو بکش. خوبم. برو بر ببینم. بابا جون بیا. بابا جون. مصطفی اونو بگیر. بگیرش. ولش کن مصطفی. ولش نکن. بهت میگم ولش کن. بگیرش. مامان. ببرش شرش خلاص شیم. دقیقاً منظورتون از این جمله یه چیه؟ لحظه صبر کنی یه لحظه. روده شده در همه خوب گوش استدیو کنی. جن. اورهان پسرم دیگه نمیتونی تو این خونه بمونی. آره تو رو میبریم پیش مادر و داییت. اعتراضم وارد نیست باشه؟ اعتراضی هم نداره. برو سوار شو پسرم. ولم کن. بابا جون تو رو خدا داییش پدرشو برم در کن. میاره. مهم نیست. بابا تو هم میگم برم کن دیگه. بچه. برم کن خودم میرم. برم کن بابا میرم خودم برم کن. با داییشم حرف میزنم باشه. بابا تو هم میگم برم کن دیگه. شوکت تو اینجا چه کار میکنی؟ اومدم شما رو ببینم. بعد این همه سال چی شد یاد دیدن ما افتادی؟ باشه حق داری عصبانی بشی ولی بذار منم برات بگم تا به منم حق بدی. چی رو قراره گوش کنم؟ نمیدونم 20 و چند سال پیش بی سر و صدا ما رو ول کردی و رفتی، حالا سر رام سبز شدی، منتظری گوش کنم؟ 26 سال شوکت. من درست 26 سال منتظر این لحظه. من از خیرت گذاشتم مریم. درست همون روزی که رفتی به زینبم گفتم مادرت مرده. چی؟ چی گفتی؟ تو چطور تونستی همچین کاری کنی؟ میخواستی چی کار کنم؟ یکی یکی کاراتو بهش میگفتم ننت رفت دنبال یه بیشرف و ما رو ول کرد. وقتی حرفای منو بشنوی میفهمی شوکت. تو رو خدا لج نکن. بیا بریم یه جا بشینیم و همه چی رو برات تعریف کنم. بعدش هم زینب رو صدا میکنیم. ما هیچ حرفی نداریم که با تو بزنیم مریم. برو همونجا که 26 سال زندگی کردی. دیگه هم دور و بر ما نپلک، فهمیدی؟ آخرین حرفت همینه شوکت. اما وجود زینب رو ندیده نمیگیرم. حالا میبینی دل دخترم رو به دست میارم، جذبش میکنم. مطمئن باشون مثل تو برخورد نمیکنه. به من مهلت میده. صبر کن، کجا میری؟ میرم خونه قدیمم. از تو خیری به من نمیرسه. میرم با زینب حرف بزنم. زحمت نکش. زینبم مثل تو بیوفا بود، اونم مثل تو ولم کرد رفت دنبال یکی تا آمریکا پاشد رفت. خوب گوش کن شوکت. اگر به من دروغ بگی، اگه بخوای مانع دیدن بچم بشی. چرا باید همچین دروغی بهت بگم؟ زینب واسه من مرده، تو هم همینطور. هیچ کدومتون رو نمیخوام. من که بالاخره دخترم رو پیدا میکنم، اما باز دوباره همدیگر رو میبینیم شوکت.
Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevdin böyle ağlar, sevdin böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin? Zeynep! Zeynep! اومدم. خوش اومدی بابا. بیا. دمپایی تو برات بیارم. بابا. بابا حالت خوبه؟ بابا چت شده؟ بابا معذرت میخوام مریم خانم. عیبی نداره، بگو. میخواستم قراره ساعت 3:30 رو یادآوری کنم، ولی اگه بخوای میتونم کنسلش کنم. نه، بهتره که بریم. نباید تو کار کوتاهی کنیم. هر جور میلتونه خانم. ببینم، یه سوالی ازت دارم. یه لحظه بشین. بفرمایید. مادرتو یادت میاد؟ خیلی گنگ و سخت. خب ازش متنفری؟ راستش قدیما بله متنفر بودن، ولی آدم به مرور زمان میبخشه. یادش میره مریم خانم. با تنفر از کسی چقدر میشه زندگی کرد ها؟ بعضیا یه عمرم با نفرتشون زندگی میکنن. استدیو جن. البته وضعیت من با شما یه مقدار متفاوته. ببخشید. تو میتونی بری. منم تا چند دقیقه دیگه میام. چشم. تو هم فراموشم کردی زینبم؟ عمه ها خیلی دوستش داشت؟ کی؟ عمه جون دایی رو دیگه. خیلی روش تاثیر گذاشته، داغون شده، بغلم کرد، بوسم کرد. اوی اونطوری که نیستش. اما مگه باباتو نمیشناسی؟ خدا میدونه چی تو کلشه. ما نخوابیدیم، تو چرا خوابیدی پسرم؟ سلیم جیگر، دلم برات تنگ شده بود. مامان بابات مثل من بهت نرسیدن. کی همچین چیزی گفته؟ من خیلی هم خوب به پسرم میرسم. عجبا. خوش شوهر خوده، چرا اینقدر زود بهت برمیخوره؟ بله فهمیدیم پسر توه، ولی یادت باشه بچه ها همیشه بچه ها رو بیشتر دوست دارن. نه بابا پسرم، تو این وروجک رو دوست داری؟ راستشو بگو. شوهر خوده. الیفسو من چی بهت گفتم؟ بهم نمیگی شوهر خاله، عمو فاتح میگی. شوهر خاله دیگه، شوهر خاله. چه لجباز. صبح بخیر شوکت بابا جون. دایی؟ نه این آقا شوهر خالمه یا عمومه؟ شوهر خالته. شنیدی؟ بله، ولی من خوشم نمیاد اونجوری صدام کنی. تو بهم بگو عمو فاتح. داماد. یکی هم این دوماده. یعنی ولی به دهن بابا شوکت هم این خیلی میاد. چاپلوسی ها رو بذار کنار، جواب منو بده. شما کی میرین خونه خودتون؟ خونه؟
بابا کدوم خونه؟ خونه دیگه، خونه. کی خونه خودتونو میگیرین میرین؟ مگه تو نبودی به زور وارو آوردی اینجا، حالا بیرونمون میکنی؟ بنزه کافی تو این خونه موندین، مغزم نمیکشه. بند و بساطتون رو جمع کنین پاشین برین. بخوام نفهمم ببینم هر از گاهی میام میبینمشون میرم. زینب آمبولانس خبر کن، بدو زود باش. از هواپیماست، با خانواده من سازگار نیستی، ما قاطی میشه. بابا جون کشتی میچو؟ نه خیر، از تو میچو پیچو در نمیاد. عرضه اینجور کار را هم نداری. تو برو بالا سر کارخونه خودت باش. خب همون بهتر. یه بار دیگه هم اینجا نه این خونه نه تو کشتی پا نمیذاری. شنفتین؟ مو قشنگ تو حالت خوبه؟ بچه این تفلکی ها رو میندازی بیرون آخه. یادت رفته واسه اینکه بیاریشون اینجا چه ها کشیدیم؟ من میرم کشتی. اخه صابونه چی؟ نمیخوام. راستی واسه کامل کردن کاری که نصف مونده شب میریم خونه بابات. فهمیدی؟ خوش اومدین. بفرمایین، ولی کاری که نصف مونده عروسیو میگه. داداشه دیگه. برو تو دختره. صندلی سلیم اینجاست. عجبا. اوه بابا فهمید. میدونستی خیلی حلال زاده ای؟ ما داشتیم از تو حرف میزدیم. امانتی تو آوردم شوکت خان. پیاده شو پسرم. نه فهمی، اون پسر دوماد توه، نه امانت من. این پسر داماد من نیست و هیچ وقتم نخواهد بود. روشنه؟ بابا فهمی خان، ما میخوایم برای 4 تاشون یه عروسی مفصل بریز و بپاشی بگیریم. بعد تو چی میگی؟ 2 تا از اون 4 تایی که میگی هیچ وقت عروس و داماد نمیشن. فهمیدی؟ من به تو دختر نمیدم شوکت خان. چرا؟ اگه من شوکت درم اون عروسی رو میگیرم. ببین، هر کسی رو ترسونده باشی قبول، اما منو نمیتونی. فهمیدی؟ اون عروسی رو میگیرم. خودت خواستی. نشونت میدم با کی طرفی. پیاده شو پسرم، مراقب پیژامه هم باش. برو. چشم آقا. چقدر پایینه. دایی چقدر گندش میکنه. چرت و پرت نگو بچه، ساکت. حالا هم برو کارت شناسایی اون دختر رو بگیر. تا شب وقت داری درخواست بدی. امروز این کار تموم میشه. شیرفهمه؟ شیرفهمه دایی. فهمیدم. جانم ببینی چه خوشگل میخوابه، چقدر معصوم و نازه. آره خیلی بامزه است. کاش همینجوری میموند. همش با خودم میگم حرکت بعدی بابا چیه. زنگ بزنیم دیوونگی نکنه ها. راستش هر کاری هم بکنه چوبشو ما میخوریم فاتح. برای همین بی خودی فکرتو خراب نکن. چوبشو شما میخورین؟ هیچ معلومه دارین چی میگیم با هم دیگه؟ بچه خوابه. چوب خور این ماجرا من بدبختم خانم. شما حداقل یه جایی خواب دارین. اورهان خان ما هم کم نکشیدیم. این چیز عادیه دیگه. راستش داداش کم مونده منم دلم برات بسوزه. تو بیا اینجا ببینم. داداش بابا یواشتر میگم بچه خوابیده. باشه بی سر صدا میجنگیم. بیا. اینم یکی از معجزه های زندگیه. مثلا اینا خواهر برادرم. جیگر مادری زده. شما چه خوشمزه درست کردم. پاشا الی پاشا برو ور ببینم. پاشا از بغل داداشه. لاغر شدی یه پوست خون. باز کن خورد بده. دستت درد نکنه. محشر شده. نوش جونه. داغه؟ داغش هم خوبه. خب بیا یکی دیگه هم بدم بخور. اونجا هیچی بهت نرسیدن ها؟ از صورتت هیچی نموده. آب شدی مادر. به پای تو نمیرسید مامان، ولی کم مونده بود قاشق هم خودشون بذارن دهنه. اوی ببینم. باتا من مادرتم. بزن اونجا باهات بدرفتاری کردم. بگو ببینم. نه مامان جون چیز خیلی مهمی نبودش. همراه روزی 5 خطر مچگیری و حداقل یه مچگیری و یه بار اخراج از خونه. اوی عرضم به حضورت انواع اقسام تهدید به مرگ همچین چیزایی. تو هیچ خودتو نگران نکن مامان. اوی
چی داری میگه اورهانم؟ نه بابا عمه ولش کن. به حرف این چی کار داری؟ چاخانه. مقدس خانم همچین کاری نمیکنه. زن به اون ساکتی و نازنینی، صداشم در نمیاد طفلی. میدونم، خوب میشناسمش که. زینب دیگه جمع کنیم بریم تا شب نشده، بهتر نیست؟ به نظر من هرچی دیرتر بریم بهتره فاتح. خب اول آخر که باید بریم یکم بابا اینا رو هم آروم کنیم. اگه واقعا فکر میکنی میتونیم قبول بریم آروم شن. یکی دو تا حرفم اونجا بارمون میکنیم. پاشو. نمیتونم بچه خوابه. تو وسایل جمع کن. باشه. واقعا که از اون برکم یه تعارف نکردین. هوس کردم. سب کن زینبم هوس کرده. بیا عزیزم، بیا تیکه بزرگ مال تو. چه خوشمزه شده عمه. ای نوشه جونه. الیفسو ننه تو نمیخواد؟ بردار معرکه شده. امیدوارم این سری فهمی مشکل رو کلن حل کنه. تو این مورد زیاد به فهمی اعتماد ندارم. یه مشکلی و 30 ساله نتونسته حل کنه. شما 30 ساله چه مشکلی دارین که حل نشده؟ شما چند سال ازدواج کردین؟ 30 سال. درسته؟ گاهی خیلی زبونتون تلخ میشه. نیش زبون با گفتن واقعیت ها متفاوت مقدس. فهمیم هنوز زنگ نزده. الو فهمی جون، چی کار کردی؟ جدی میگی؟ عالیه. ببین شوخی که نمی کنی. میدونستم از پس این کار برمیای عزیزم. خیلی خوب پس بیا منتظرتم. خدافظ. چه خبره مقدس؟ خلاص شدیم. این سری دیگه واقعا تموم شد. واقعا خسته شدم. واقعا که از اونجا به اینجا از اینجا به اونجا شدیم توپ فوتبال. زینب انقدر قر نزن، چاره‌ای نیست. اینا همش تقصیر توئه. خودت هم میدونی. باز همه چیو میندازه گردن من. معلومه میندازم گردن تو. پس تقصیر کیه؟ ای بابا باید تحمل کنی. روز چیزمه دیگه شرمنده. بله معلومه، ولی یکم خوشبینانه نگاه کن. از اینجا بریم اونجا، از اونجا میایم اینجا. چه بهتر، 2 تا خونه داریم. وای خوشبینی چقدر خوبه. هیچ معلومه داری چی میگی فاتح؟ بابا چی کار کنیم زینب؟ بریم خونه جدا بگیریم؟ نه فاتح اصلا بهش فکرم نکن. اصلا فکر بدی هم نیست. یا خدا خانه یادگار، خانه یادگار. یا خدا چی شده خیره؟ رئیس شوکت خان بازداشت شده خاله. چی؟ اون مردی که بابای این رفته از شوکت خان شکایت کرده. گفته به اون اسلحه کشیده، هم اسلحه کشیده هم چلیک کرده. ای خدا منو بخون. بی خود به من نگاه نکن. نگفتم بهش زنگ بزنیم؟ دیوونگی حس شیشم هم میگفتی که. تو کی گفتی چاخان؟ ای خدا جونم بگی راحتم. آخرش بنده وسطم جمع میکنه بعد دیوونه خونه میذارم. کجا داری میری؟ تو سلیم تو خونه باشین، ما میریم پیش بابا. بدو برو. گیری یه مش خونچه رفتم عقل نبودم. آره حق داری میدونم. برو. ای خدا منم میرم. بهم خبر بدید. بدو سوار شو. فاتح چی میگی؟ فرمون این بره. حواس نمیذارن که. قبول بابای من دیوونه است. همه اینو میدونن. ولی بابای تو چی؟ بابا چطور همچین کاری کرده؟ بابای من دیوونه نیست، ولی بابای تو شورشو در آورده دیگه. نه بابا. میگه نه بابا. چیو نه بابا؟ منو که انداخت تو دریا، نوشو که دزدید، خواهرمو که گروگان گرفت، مامانمو که انداخت تو دریا، ما رو که اخ کرد، برهانو که به زور آورد خونه ما. صبر بابام هم حدی داره دیگه. بنده خدا ذله شده، چیکار کنه خب؟ اونم نگران دخترشه. خیلی خوب باشه قبوله. حالا که اینطوره منم از خانواده تو شکایت میکنم. اون وقت چرا مثلا؟ به خاطر توهینای مادرت شکایت میکنم. بله دندون تیز کردی که گفت، دهاتی که گفت، به خانوادم دسته بی سر و پاها که گفت. ای خدا دیگه چی؟ نخند. جای این که اینجوری بخندی ببین چطوری میشه بابامو نجات داد. باشه نگران نباش، من حلش میکنم. چجوری حلش میکنی فاتح؟ تو چی رو حل کردی که این دومیش باشه؟ چی رو حل نکردم زینب؟ قشنگ فکر کن ببین تا حالا چی رو حل نکردم. ها؟
باشه دیگه پررو نشو. خواهش میکنم. حالا راضی شدی بابا ها؟ برای چی سر همه تفنگتو در میاری؟ از این به بعد دیگه تفنگ پر موقوفه. شماها اومدین اینجا اعصاب منو خورد کنین؟ تو واسه کی خودتو نشون بکشی؟ نه بابا جون، منظورش چیزه، نه که الان افتادین زندان از اون بابا به خاطر خیر و صلاح خودت داریم حرف میزنیم. یه بارم قبل داد زدن گوش کن. زینب تو برو بیرون، با دومات حرف خصوصی دارم. چی؟ چه حرفی داری؟ برو بیرون. آخه زینب برو دیگه، چرا انقدر بحث میکنی؟ برو. خب آخه دوبله شما شده چه حرف در خصوصی میتونی استودیو داشته جرم. باشین که من نباید بدونم؟ برو بیرون. برو بیرون. نه خیلی خب بابا، اصلا به من چه؟ من رفتم. خاک تو سر من که اومدم. پدر پسر میخوایم حرف بزنیم دیگه. بابا داماد، بابا میخوام یه چیز خیلی مهم حرف بزنم. بفرما بابا جون. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ میتونم بهت اعتماد کنم؟ بله بابا جون، همه جوره پیشتونم. من دومات شمام بابا جون، من همه جوره. بله سلیم. اورهان چطوری؟ راستش تا حالا که خوب بودم، ولی از این به بعد نمیدونم چه جوری میشه. چرا؟ مگه چی شده؟ به لطف بابات سلین جون، به لطف بابات. آتیشی که خوابونده بود باز روشن کرد. دایما انداخته زندان. آتیشی که خوابیده روشن کرده. بابا داییت میخواست عروسی بگیره. بابام چه گناهی داره؟ سلین مثلا الان بهتر شد؟ الان همه خانواده منتظریم ببینیم داییم که آزاد شد چه بلایی سرمون میخواد بیاره. هممون رو میخ نشستیم. من زنگ زدم حالتو بپرسم، تو از اول تا آخر فقط دایی کردی. سلین خوب گوش کن ببین به چی میگم. من مثل تو نیستم. 24 ساعته با ترس جونم زندگی میکنم. میدونی چجوری بیدار میشم؟ پا میشم میگم خدایا امروز قراره گیر کدوم بابا بیافتم؟ از کجا پرت میشم بیرون تا کجا دنبالم میدم؟ بس دیگه، این چه جور زندگیه؟ من خیلی راحتم. برای قایم کردن تو میدونی چند بار خطر از بیخ گوشم رد شد. من بهت زنگ زدم ببین تو داری به من چی میگی. اصلا برو پی کارت اورهان، حقته. سلی الو؟ به درد نخور. هیچکی نموند ازش حرف نشنویم. هیچکی هم دوستمون نداره. میخوام زینبو با خودت ببری. چی؟ قبل از اینم که با خودت ببریش بازم ببینمش. نه بابا جون، نمیتونم همچین کاری بکنم. مگه تو نبودی تو آمریکا برداشتی بردیش؟ آره قبول، منم یه بار پیش اومد، همون یه بار بود دیگه. بعد منو خوابوندین تو یخ و بهتون توبه کردم. نمیتونم کسی رو بدوزم. گفتم میبریش. بابا جون چرا باید همچین کاری بکنم؟ دست بردار، رفتیم برگشتیم دیگه. مادر زینب اومده. چی؟ مادر زینب اینجاست؟ اون زن نباید زینبو ببینه. ازت کمک میخوام داماد، وگرنه حد میزنی چی ها سرت میاد. نه چیزه بابا جون، یعنی یکم بی‌انصافی نیست که نظریم زینب مادرش رو ببینه؟ وقتی بفهمه اصلا منو نمیبخشه. نمیفهمه. موضوع خیلی حساسه داماد. اینو بعداً برای توضیح میدم. خدایا تو چه بازی افتاده؟ خوب گوش کن داماد. اگه اینو به زینب بگی اون وقتی که با شوکت در راه آشنا میشی. فهمیدم بابا جون. به یادگاری نام بگو. اگه کسی سراغ زینبو گرفت آمریکاست. باشه. بهت اعتماد میکنم. خیالتون راحت باشه بابا جون. یادت نره این راز بین من و تو میمونه. نفر سومی نخواهد داشت.
اصلا راست 3 نفره نمیشه. بهم اعتماد داره. زینبم بهم اعتماد داره. بفرما حالا چه غلطی میخوای بکنی؟ خر بیار یانجه بار کن. نه باقالی بود. اوی خدا جون خودت کمکم کن از این روزا جون سالم به در ببری. خواهر خیلی ببخشیدا ولی از چند تاش جون سالم به در ببریم. کی شد تو این خونه آب خوش از گلوتون پایین بره؟ راستش خواهر باور کن ما میمونیم غیبت کدوم ماجرای شما رو بکنیم. باور کن این در همسایه برن به فکر ماجراهای خودشون باشن. چیکار به زندگی ما دارن آخه؟ آره خواهر منم همینو بهشون گفتم به شما که بابا از یه سرباز فراری شروع شده همینجور دردسر پشت دردسر. مار بگزه اون زبونت آیفر. اینقدر میگی تا بشه. نگو لال شو. الهی بی قضا بلا بره و برگرده. الهی به سلامتی بره سربازیشو تموم کنه و برگرده. خیر باشه خالا آیفر. کی میره سربازی؟ تو میره دیگه. من؟ ماما آخر بند و بساتمو جمع کنین چمدونمو ببندین من میرم سربازی به وطن خدمت کنم. پسرم اینقدر چرت و پرت نگو با دهنه پر. هیچ جا نمیری میشی سر جان. مامان دیگه یه روز آرامش ندارم. فکر کن نه از داییت فرار میکنی نه از دست پدرزنت قایم میشی. آخه دیگه از خدا چی میخوام؟ ایشک عقل و هوشت کجا رفته؟ خون شدی؟ داییت زندانه. الان مرد این خونه تویی. عیبی نداره بذار از فراری بودن درات. خدای منو بخور راحت چمد دسته ای. بالاخره میره سربازی فرار که نمیکنه. تو به حرفای این زن کاریت نباشه. ببین پسرم تو حرف من بشنو. تو دیگه مرد خونه مایی. چراغ خونه و رئیسی. مامان من هیچی نیستم. من مرد نیستم چه برسه به رئیس مئیس. ببین حرفشم میزنی محیطنم سیخ میشه. لازم نکرده سیخش محیطنه. نمیخوام. من ننتم بچه. من میدونم دردت چیه. میرم تو رو داداشم وامیستم. بهش میگم موقعشنگ اورهانم با دختری که نمیخواد ازدواج نمیکنه. مامان من همچین چیزی نمیگم. چه ربطی داره؟ من حرفم یه چیز دیگه اونش با خودم اونش با من. دوبله شده در استودیو پسر جیم. گلم من مادرتم. من میخوام تو رو برای شازیمندمون بگیرم. آیفر نمیخوای لال بمیری؟ چیه؟ خب زینب عین دوست دخترای دوره دبیرستانم نگاه میکنی. حوصله معادله حل کردن ندارم. رک و پوسکنده حرفتو بزن. فاطمه مگه چجوری نگات کردم؟ میخوام بدونم بابام چی گفته. منتظر شدم بگی اما نه خیر. نه بابا چیز خاصی نگفت. گفتش مراقب زینب باش میسپرمش به تو از این حرف. منو نگاه کن. اصلا دروغ گفتن بلد نیستی فاطمه جون. وقتی دروغ میگی لبات اینجوری میشه. چجوری میشه؟ اینجوری میشه لبات. بگو. دروغم کجا؟ حواست نیست وسط چه دروغ بزرگی زندگی میکنیم؟ این دروغ نیست؟ اون با این فرق داره. چیش فرق داره؟ ببین همه رو میتونی گول بزنی ولی منو نه فاتح خان. زینب چرا باید به دروغ بگم آخه؟ نمیدونم دیگه. نفهمیدم چجوری از دشمن یهو با هم دوستای جونجونی شدی. نه بابا باید دروغ نمیگم. اوف خسته شدم دیگه مردم. یه دونه دروغ گفتیم هیچی نمون سرمون نیاد. باورم نمیشه. مثل چی تو گل گیر کردیم. آی گروگان آی بگیر آی اینجا آی اونجا. راحت نمیشیم. انگار داریم فیلم درست میکنیم. زینب ها بریم ماه عسل. چی؟ ماه عسل؟ من میگم نره تو میگی بدوش. بریم ماه عسل. بهتون گفته بودم این مشکل رو حل میکنم. کاش تا آخر عمر زندان میموند. اگه من بهت نمیگفتم نمیرفتی شکایت کنی. همچین داریم به خودتون میبالین که انگار کار خیلی درستی کردین. این کارتون هیچ خوب نبود. ولی مادر جان چاره دیگه ای نداشتیم. چه بخواین چه نخواین این مرد دیگه فامیل ماست.
باید قبل از اینکه کار به اینجا بکشه حلش میکردیم. اما مادر جون، مرده میخواست دخترمونو به زور عروس کنه. البته که ما اجازه نمیدادیم، ولی حتما میشد یه جوری به توافق رسید. متاسفانه با همچین آدمایی به این راحتی‌ها نمیشه به توافق رسید مادر جان. اون شوکت خانی که من میشناسم با این کارتون بیشتر سر لج میفته. مثلا دیگه میخواد چیکار کنه مادر جان؟ اون با من طرفه. اگه اون شوکت در رست، منم تو این شرایط فهمی خون سردم. فهمی خون سرده؟ بله. مشکلو با تاکتیکای خودم و در نهایت خون سردی حل و فصل میکنم. ببینیم. سلام. خوش اومدین بچه ها، خوش اومدین. خوش اومدی پسرم. به به به، سلیم پاشا برگشته خونه واقعیش، اومده پیش بابا بزرگ اصلیش. چون بابا بزرگش از بابا بزرگش شاکی شده. میگم بریم اتاقمون ها. بگذاریم همه چی یواش یواش داره رو به راه میشه. فهمی خون سرده. خدایا خداوندا. چی شده؟ دنبال چی میگردی؟ دنبال مایو دیگه. نه انگار شوخی نیست. آره زینب، فردا با اولین پرواز میریم. فاطمه ما هیچ جا نمیریم. وقتی بابام تو زندانه منتظری من لب دریا آفتاب بگیرم. راست میگی. آره. تو چجوری آفتاب میگیری؟ مایو داری؟ نگاه کنه باز داره مایو میکنه. ای بابا گفتم که نمیریم. من به بابات قول دادم. قول دادی؟ آره. چه قولی دادی؟ چیز نگاش کن، چاخانم میکنی حداقل قانع کننده باشه. بابام بهت گفته که دخترمو بردی آمریکا کم بود، حالا یه آنتالیا هم ببر. آره دقیقاً همچین چیزی گفت. یعنی یه چیزی توی این مایا برگشت بهم گفت که من تو زندانم، زینب خونه شما حوصلش سر میره. خب چیزه ناراحت میشه، میشینه فکر و خیال میکنه. تو دستشو بگیر ببرش یه جایی که حال و هواش عوض بشه. بابات باور نمیکنی فردا میریم خودت ازش بپرس. میپرسم. بپرس، عذرخواهی هم یادت نره. راستی تا یادم نرفته، ببین مته چیزا رو فرستا، عکسا رو ببین. بیا پسرم. بیا. خوشت اومد؟ آره خوبه، خوشم اومد، ولی خب واقعی نیستن. زینب یکیشونو بزنیم به دیوار اتاقمون؟ نه فاطمه، هیچ کدومو هیچ جایی نمیزنیم. اینو میبری میدی به مادر بزرگت، همین. باش، پس من برم با مادر بزرگم حرف بزنم، اینا رو بدم بهش هر جا میخواد بزنه، بعد بلیطامون هم بگیرم. دوبله شده در استودیو جم. این عکس از روی این دیوار برداشته نمیشه مقدس. مادر جون، هرچی میخوام این دختره رو از این خونه بیرون کنم شما بیشتر میذارین رو تخم چشمتون. چرا نمیخوایم بفهمین؟ من تحمل این دختره رو ندارم. ما میتونیم بهت اعتماد کنیم؟ اینجا همه به هم اعتماد دارن، ولی شما هم باید اعتماد منو جلب کنی. اونش خیلی راحته، تو فکرشو نکن، حلش میکنی. شما رو نمیشناسم، پولمو نگیرم شروع نمیکنم. ببینیم همونجوری که خانم گفتن شما پولتون رو خواهیم گرفت، اول کارتون رو بکنیم. اگه پولو ندین چی؟ چطوری پیداتون کنم؟ کی هستین؟ از کجا میاین؟ هیچی نمیدونم.